در آغاز برنامه جای آن دارد که در گذشت دانشمند ایرانی، نابغه جوان، خانم دکتر مریم میرزاخانی را به جامعه جهانی، به جامعه علمی، به مردم ایران و به ویژه به خانواده او تسلیت گفت. دکتر مریم میرزاخانی که از دانشگاه صنعتی شریف آغاز کرد و هنگامی که به آمریکا آمد وارد دانشگاه هاروارد و سپس دانشگاه پرینستون و سرانجام استاد دانشگاه استنفورد بود، جایزه فیلدز رو دریافت کرد که در برای ریاضیدان ها میدن و جایزه ایست همانند جایزه نوبل، به ویژه اینکه نوبل جایزه ریاضی نداره و به این ترتیب فیلدز جایزه ایست هم ارزش و همانند اون و این تنها زن در عرصه تاریخ است که از 1934 به این سو که این جایزه به وجود آمده این رو دریافت کرده و بر تقدیر حتما تنها ایرانی است که این جایزه رو دریافت کرده. امروز برنامه ما در زمینه دیگری خواهد بود و به این ترتیب به مسائل سیاسی نخواهم پرداخت، اینکه آقای حسین فریدون دستگیر شده یا در دو سالگی پس از توافق اتمی آقای ظریف چه گفته، آمریکایی‌ها چه کار کردن و چه پاسخی ندادن، همه اینها میماند برای برنامه‌های دیگر. اجازه بدید با مهمان برنامه درودی داشته باشم و به برنامه‌ای که در یک زمینه ویژه گفتگو خواهیم کرد بپردازیم. مهمان برنامه دوست و گرامی قدر آقای ایرج مصداقی است. آقای مصداقی عزیز درود بر شما. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب گوهرزاد، همچنین بینندگان عزیز و شنوندگان محترم. منم به سهل خودم تسلیت میگم در گذشت خانم دکتر میرزاخانی رو و در ضمن بایستی خدمتتون بگم که رژیم جمهوری اسلامی در واقع در روزهای اخیر، در دو روز گذشته، هم از روحانی رئیس جمهور گرفته تا ظریف و دیگر شخصیت‌های نظام جمهوری اسلامی در گذشت ایشون رو تسلیت گفتن فرصت طلبانه، برای اینکه باید این رو به خدمت اینو خدمت شما عرض کنم که خانم میرزاخانی متاسفانه در طول چند سال گذشته نتونسته بودن برای فرزندشون، برای دخترشون پاسپورت ایرانی بگیرن و دختر ایشون نتونسته بود هویت ایرانی داشته باشه به خاطر قوانین در واقع زن ستیزانه که در ایران حاکمه و مادر نمیتونه در واقع منشأ تابعیت باشه و همچنین به همین دلیل پاسپورت ایرانی تعلق نگرفته بود به دختر ایشون. و در ضمن بایستی به این هم توجه داشته باشید که رژیم جمهوری اسلامی در واقع احترام به عقاید ایشون، شیوه زندگیشون، نوع پوشششون و انتخابی که کردن احترام نگذاشته. میدونید در میدون ولیعصر پوستری از ایشون رو زدن با حجاب، همچنین در رسانه ها با حجاب از ایشون در واقع یاد شده در بسیاری از رسانه ها و روزنامه های تصویری. بنابراین میخوام بگم که رژیم جمهوری اسلامی میخواد این وسط سوء استفاده کنه از احساسات مردم و از شخصیت ایشون و متاسفم که در ما با یک همچین نظامی روبرو هستیم که از هیچ چیز نمیگذره. سپاسگزارم.